مولای عالم، سید عالم، معلم قرآن، مدرس اسلام، حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند اذا کان یوم القیامة یقوم عنق من الناس فیأتون باب الجنة فیضربونه. روز قیامت که میرسد یک عده از مردم بلند میشوند، ملائکه اینا را بدرقه میکنند، اینا میان در بهشت را میزنن که باز بکنید که ما اهل بهشتیم. و یقال لهم من انتم، اینا گفته میشد، خطاب میرسد که شما که وارد بهشت میشوید. یک اعلانی بشود که مردم هم بفهمند که همگی اونجا جواب اعمال میدن، یک دم بدون حساب کتاب جهنم رفتن، شما چی کار کردید که وارد بهشت میشوید؟ فیقولون نحن اهل الصبر، اینا جواب میدن که ما اهل صبر بودیم، اهل پایداری بودیم، اهل صبر و پایداری. فیقال لهم علی ما صبرتم، به اینا گفته میشد که صبر شما بر چی چیزی صبر کردید شما؟ فیقولون كنا نصبر على طاعة الله و نصبر عن معاصی الله، جواب میدن که ما صبر ما بر این بود که بعضی وقتا طاعت مشکل بود، طاعت یک ناخوشگواری هایی داشت. مثلا یک خانم میخواد حجاب بکنه، خب عده‌ای از مردم او را شاید احترام نکنه که این خانم چرا حجاب میکنه. یک جوانی میخواد ریشش را نتراشه، ریش بگذاره، عده‌ای از مردم به او متلک شاید بزنن که این مذهبی شده. یک کسی بله میخواد گوشت حلال بخورد در امریکا، مثلا در اروپا، خب باید مثلا نیم ساعت 45 دقیقه راه بره تا قصابی اسلامی، از اونجا گوشت حلال. اگه گوشت حرام بخوره خب اینجا هست دم در منزلشه، خب باید اون راه دور بره، پولم خرج بکنه، خسته بشه تا گوشت حلال بیاوره. خب تا بله یک کسی میخواد اول وقت نماز بخواند، خب اول وقت نماز بخواند این راحت که نیست دیگر، خیلی وقتا زحمت داره. بله نیکی کردن به پدر و مادر، خب پدر و مادر مثلا نیم ساعت 45 دقیقه اون بره، ما هر روز بریم دیدن مادر، خب دیدن پدر، خب این زحمت داره دیگر. بله باید مثلا اتوبوس سوار بشم، قطار سوار بشم، مترو سوار بشم، یک مقدار راه پیاده برم، یا با ماشین خودم اگر میرم ترافیک دیگر دردسر، بریم اونجا خدمت مادر پدر، ببینیم منزل اونا چه خبره، چیزی کار دارن ندارن. خب این چیه؟ این طاعت کردن پروردگار عالم. بله زحمتی دارد دیگه، اما زحمتی نیست که نشود، در قدرت ما نباشه، در قدرت ما هست، در قدرت ما هست. اما خب به جای اون شما بیشی اینترنت مثلا سرفینگ بکن، اون خب اون که اون خوشایندتره، خوشایندتره، اون شاید لذت میبری. اما این که مثلا شما 45 دقیقه بری دیدن مادر، این و درد سر ترافیک اینا، اون آدم اذیت میکنه، خسته میکنه. پس اینهایی که آمدن روز قیامت، درسته، در بهشت را زدن، در بهشت باز شد، گفتن شما چه کسانی هستید؟ گفتن ما اهل صبریم. اهل صبر. ما چطور اهل صبرید شما؟ ما بر طاعت خدا صابر بودیم، یعنی طاعت پروردگار عالم یک کمی مشکلات داشت، مشقت داشت، ناخوشگواری داشت، ما بر اون پایداری کردیم، چشیدیم، تحمل کردیم، اون سختی ها و تلخی های طاعت الهی را چشیدیم. من خانمی که حجابش را ترک نکرد، اون جوانی که ریشش را نتراشید، اون کسی که همیشه اول وقت نماز میخواند، اون کسی که میخواست برد همیشه گوشت حلال برای خانوادهش بخرد، اون کسی که کارش را ترک کرد، گفت اینجا من نمیتونم که شراب بفروشم، اون کسی که برای پدر و مادرش، دیدن پدر و مادرش از راه دور میآمد. خب این چیکار کرده؟ این صبر بر معصیت کرده، اما صبر بر طاعت کرده. یعنی طاعت زحمت داشت، طاعت پروردگار عالم، راه خداوند متعال مشقت داشت، این اون را تحمل کرده. خب و نصبر عن معاصی الله، و در برابر گناه هم ما صابر بودیم. در برابر گناه چطور صابر بودیم؟ خب گناه مثلا این که یک خانم بی حجاب بشود، یک کسی مثلا گوشت حرام بخورد، نماز آدم نخواند، به نامحرم نگاه بکند، بله غیبت بکند، بد اخلاق، داد بکشد، به یک غضبناک شدی، ما غضبناک شدیم، چی فریاد بگیم چرا این کار را کردید، داد غضب، درسته، داد و فریاد، دعوا بکند. خب در اینجا ما خود ما را نگه داشتیم. تحمل کردن این مطالب سخت بود، اما ما خب جلو نفس را گرفتیم، جلو نفس را گرفتیم. معصیت کردن لذت داشت، طاعت کردن لذت نداشت. ما لذت معصیت را رها کردیم، اون تلخی ترک معصیت را ما تحمل کردیم. تلخی ترک معصیت، اون زحمت ترک گناه را ما تحمل کردیم. این صبر بر معصیت.
در اونجا بعد خود خدا ندا میدهد. در اینجا از ندا بعد از کی میاد؟ از جانب خود پروردگاره. یقول الله عز وجل، از جانب خود الله رب العزت ندا میاد. صدقوا، اینا راست گفتن، راست گفتن. ادخلوهم الجنه، خدا خودش میفرماید که اینا رو وارد بهشت من بکنید، اینا رو وارد بهشت خلد، جنات عدن، بهشت دار اقامت برای همیشه، در اونجا وارد بکنید. و این آیه قرآن مجیده، انما یوفى الصابرون اجرهم، انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. روز قیامت اهل صبر را اجر بی حد و بی حساب میدن. اجر بی حساب، اصلا قابل شمارش اینقدر اجر میدن کسانی که صبر کردن. صبر بر چی؟ صبر بر طاعت و صبر بر معصیت. خب و صبر در بلاهای دنیا، صبر در مشکلات دنیا، در فقیری صبر کردن، در مریضی فقر صبر کردن. این صبر کردن منظور چی عزیز من؟ این که آدم صبر خیلی، یعنی صبر که وقتی میگه شما اگر مریض بودی صبر بکن، اگر یک کسی فوت کرد صبر بکن، منظورش چیه؟ یعنی یک کلامی که در او شکایت از خدا باشد، بیقراری باشد، آدم اون از زبان شما صادر نشود. این که شما گریه بکنی یا این که مثلا بگی رو سرم درد داره، این بی صبری نیست. از خداوند متعال راضی باشی، از خداوند متعال چی نداشته باشی؟ شکایت، نه در زبان نه در قلب داشته باشی. این چیه؟ این صبر. خب مولای ما، بعد از این من دوستان عزیز تلفن های شما رو جواب میدم. تیک تاک را آماده باشین، تلگرام هم. کان امیر المؤمنین صلوات الله علیه یقول، مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند: لا یقل عمل مع تقوى و کیف یقل ما یتقبل. شما با تقوا عمل کم انجام بدید، این مورد قبولی خداوند متعال. یک کسی مثلا خیلی پول داره، درسته؟ ببین یتیم خانه درست میکنه، بله خدمت شما عرض کنم که مدرسه درست میکنه، بیمارستان درست میکنه، جاده درست میکنه، پل درست میکنه، مسجد حسینیه درست میکنه، اما تقوا ندارد. اینا هیچ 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 بدون تقوا قبول نیست جان برادر، بدون تقوا قبول نیست. یک کسی تقوا دارد، آدم فقیریه، نمیتونه پول زیاد خرج بکنه، او یک وعده غذا به یک فقیر میده. خب مولای ما امیر المؤمنین علیه السلام فرمود اون کسی که بدون تقوا عمل انجام میدهد، او از او که قبول نیست، او که شب تا صبح انجام میده، روز تا شب انجام، او فایده ای نداره. اون کسی که تقوا دارد، عمل کم او عظیمه، کم نیست، عمل کم او عظیمه. کسی که تقوا دارد عمل او هیچ وقت لا یقل عمل مع تقوا. کسی که تقوا دارد عمل او هیچ وقت کم نیست پیش پروردگار عالم، ولو به ظاهر نزد مردم کم باشه که پول کمی خرج کرده، چون پول از بیشتر نداره بنده خدا. و کیف یقل ما یتقبل، چطور امکان دارد چیزی که خدا از او راضی باشه، خدا او را دوست داره، عمل او را، خدا او را عملش را قبول کرده، او چطور میتونه عمل او کم باشد؟